خب اومدیم اسلایدرمون رو ساختیم تقریبا تا 70-80% کاملا داره خوب کار میکنه، جلو عقب هم میره و قشنگ هم داره کار میکنه، هیچ مشکلی هم نداره. خب بریم که یه کاری بکنم خودش بچرخه به اصطلاح. من میام اینجا میتونم در واقع برگردم بگم که این اسلایدش رو که دارید شما میبینیمش بزنمش توی فانکشن به نام ست اینتروال. اینتروال یعنی بیاد یه زمانی رو، یه فانکشن رو بیاد برای ما، یه کاری رو بیاد یه زمان مشخصی تکرار کنه. من میام اینجا توی تایم مود میذارم و شروع اسلایدر رو در واقع توش میزنم. شروع اسلایدر اگر یادتون باشه ایشون موتور پیک بزنه یه دونه مقدار میخواد، بذار مثلا مقدار نکست رو میذارم و خب این باید دیگه شروع کنه هر 4 ثانیه یک بار یه رو به جلو حرکت. خب به راحتی رو به جلوش رو داره حرکت میکنه، هیچ مشکلی هم نداره و میره جلو درست عکس آخر رو برگرده به عکس اول. راحت هم میتونید به عقب برگردید، دوباره 4 ثانیه‌اش رو میشه. فقط این نکته رو نگاه کنید، عقب که برمیگرده الان ببین نیومد 4 ثانیه براش انجام بشه. خب این یه ایراد، چیکارش کنم؟ خب ببینید ست اینتروال منهایی که شما میتونید در واقع براش یه مقدار قرار بدید، کلیر اینتروال هم دارید، یعنی هر وقت که میاد یه اکشنی اتفاق میفته بیاد مقدار قبلی رو کلیر بکنه و دوباره بذاره در واقع 4 ثانیه‌اش اتفاق بیفته. خب من لذا یه فانکشنی جنریت میکنم به نام خود شو اسلایدر هست، اسمش رو میذارم اسلایدر. خب ایشون رو اینجا قرار میدم و من میگم که اسلایدر شروع اجراش رو خب بزنیم، دوباره بعد همه قضیه رو باید شروع کنه اجرا کردن. ولی خب نما کنیم من میذارم اینجا یا الان رو 1-2 ثانیه صبر کنم میرم جلو. ببینید این 4 ثانیه نمیاد اتفاق بیفته. خب بیام چیکار بکنم؟ یه متغیری درست بکنم به نام let's stop مثلا پارک. خب یا بگیم stop time، یه چیزی مقدار فالس رو هم بهش میدم. اینجا ست اینتروال رو مقدارش رو میریزم توی یه متغیر به نام دیتا. متغیر سخت من میگم ایف اگر این استاپ تایمه مخالفه، یعنی الان فالسه و کلمش مخالف یعنی بیاد بشه ترو، بیا و این شو اسلایدر رو اجراش کن. چیکارش میخوام بکنم؟ میخوام ست اینتروال رو کلیرش رو هم فعال بکنم. ریختمش توی متغیره. خب و ریختمش توی متغیری به نام مثل شاهکاران بیاید یه دونه مقدار درست کنم به نام استاپ تایم و مقدار رو فالس توش قرار میدید. حالا میاد برمیگردیم که let data at set interval و فانکشن اینجا هم 4000 ثانیه هست رو 20 ثانیه هست رو میذاری. خب بیایم اینجا میگم ایف اگر مخالف استاپ تایم داشتیم، مخالف استاپ تایم چیه؟ فالس میشه ترو، بیا ایشون رو اجراش کن. ارسش میشه چی؟ بیا کلیر اینتروال کن چی رو؟ دیتا. خب این یعنی چی؟ من دارم اینجا برمیگردم میگم که خب ایشون فالسه. وقتی که اسلایدر فراخونی میشه بیاد ست اینتروال رو بیاد 4 ثانیه‌اش رو در واقع اوکی داشته باشه. اینم که استاپ تایمش رو گذاشتم در واقع شو اسلاید. خب این رو اینجا داره وقتی کار میکنه، شما وقتی میاد یه دفعه نکست یا پریو رو در واقع میزنی چه اتفاقی میفته؟ میاد از این میاد اصطلاحاً یه اکشن جدید میاد و باعث میشه چی بشه؟ بیاد اینجا این مقدار رو کلیر بکنه و 4 ثانیه در واقع بیاد از اول برای عکس بعدی قرار بگیره. حالا میتونیم چک بکنیم اینجا اگه یادتون باشه ما یه چیز داشتیم به نام console.time. البته اینجا
تایم اند. حالا من اسمش اشتباه چک بکنیم ببینیم که واقعا ایشون به همین شکل هست یا خیر. خب ببین بیاد برای ما هر باری که بخواد اتفاق بیفته 4 ثانیه‌اش رو گرفت. الان میبینید در واقع الان برگردم 4 ثانیه‌اش رو قرار میده برام حرکت. خب پس به این شکل و این رو هم به این صورت هندلش کردیم. برای چی این کار رو کردیم؟ خب دیگه مشخصه دیگه دیتا رو من بیاد هر جایی که میاد اصطلاحاً اتفاق بیفته بیاد مقدارش کلیر بشه و 4 ثانیه رو در واقع بشه اجازه بده که پیاده. خب اگر اشتباهی یا اشکالی هم داشته باشه باید بتونیم حلش بکنیم. یعنی بعد 4 ثانیه خب برای 1-2 ثانیه که بره اینو میزنم. خب بعد میمون در واقع برای ما این قضیه رو کلیر اینتروال رو که ما زدیم دیتا رو برای ما این قضیه رو هندلش میکنیم. در واقع استاپ تایم بذاریم تو روش کنیم دیگه الان نهاد بچرخ. خب فالسش میکنیم فرجمان بزنه و کش نکرده باشه و قضیه رو انجامش بدیم. خب این همون 4 ثانیهش در واقع داره درست کار. خب این به این صورت و این هم اسلایدر ما. کد آماده زیاد داریم میتونید برید تو اینترنت بزنید گوگل و سویپر لاین اسلایدر، میتونید برید سایت سویپر و دماش و فلکسی باکس ها همه چی را فلکسی باکس نیست من دارم چیز کلی درم نمیشه. دماش رو بزنید ببینید و API داره میتونید ریاکت و ویو و اینا خوشبختانه هست میتونید ازش استفاده بکنید و دموهاش رو بزنید ببینید. همه چی رو شما میتونید با ایشون بسازید گرچه که خیلی ها ساختن و دارن ازش استفاده میکنن. خب من منتظر میشم تو ایشون دمو شده از سایت هم. البته من فیلتر شکنم از کار انداختم و همه دیگه ما رو رسیدن و لطف کردن که ما رو فیلتر کردن. منتظر میشم توی ایشون هم بیاد بالا. آره دیگه فیلتر رو بزنید میاد کار میکنه. این اصلا اسلاید وان چه میدونم اسلاید 2 میتونید بزنید ببینید اسلایدرش جلو عقب کردنش تو اینجا هم راحت میتونید تو ویوش ببینید کورش رو ببینید و همین اسلایدری که الان توی چیز دیدید رو میتونید اینجا ببینیدش. اکتیو هم مدل های مختلف اسلایدر چیز جالب. اینو فکر کنم جدید اومده من قبل مثلا اینجوری باشه کلیک بشه بره جلو هر چی بخواید داره دیگه. تا این پایین بیاید انواع اقسام چیزهای مختلف رو داره و میتونید ازش بزنید لود بشه استفاده کنید. یه اسلایدر خوب این پارالکسیش اصطلاحا جالب نیست. میتونه مثلا برای کامنت ها استفاده بشه. لیزی لودشه مدل های کروسلیش برای فروشگاه ها میتونه استفاده بشه. اوتو هایت داشت یه کامله دیگه سویپر کامله واقعا. اصلا منو میتونید در واقع منو سایت داشته باشه. یکی از منو هم داره یعنی منو هم میتونید استفاده بکنید. مدل های مختلف. خب حالا ایشالا براش یه دونه برنامه میذارم یه فیلم میگیرم ازش. من داکیومنتش رو آماده میکنم میشینه همه اینا که توش ببینید همش هست.
باید بشیم مثلا ممکنه مثلا 20 تا 17 تا 18 تا فیلم بخواد که کامپلت بشیم ببینیمش، اما اقسام مختلفش بتونید پیاده بکنید و قشنگ میشه سایت رو باش کامل راه انداخت.